سلام سلام سلام. اینجا آبساید دانه. من سنگکم. امروز اینجاییم که با همدیگه یه چیزکیک خارق‌العاده درست کنیم. میریم که داشته باشیم مواد اولیه رو. قبل از اینکه شروع کنیم به آماده سازی باید فر رو بذاریم روی دمای 160 درجه سانتیگراد و بالا و پایینش رو روشن کنیم. بیسکویت ها رو باید خورده خورده‌شون کنیم. میتونیم از یه بلندر استفاده کنیم یا به همین راحتی با یه لیوان ته صاف. حالا وقت اینه که کره آب شده رو به بیسکویت های خشک شده اضافه کنیم. باید بافتش این شکلی شه، مثل شنای نمناک ساحل. اگه اینطوری نشد میتونیم بازم بهش کم کره آب شده اضافه کنیم. وقتشه که کرم جذاب روی کیکمون رو درست کنیم. بهتره که تخم مرغ‌ها به دمای محیط رسیده باشن. برای این کار میتونین از خمزن دستی هم استفاده کنید.
پنیرخامه رو اضافه میکنیم فقط کافیه مقداری هم بزنیم که به یه بافت یک نواخت برسیم. من خودم عاشق این لحظم. با چند تا تکون ریز روش رو صاف میکنیم. دور قالب رو با کاغذ آلومینیوم میپوشونیم و این باعث میشه که دور کیکمون نسوزه. این کاغذ آلومینیوم رو دور نریزین و هر بار برای درست کردن کیک ازش استفاده کنیم. باید بذاریم این جذاب سکسی حداقل 20 دقیقه خنک شه. برای تزیین روش میتونید از هر میوه‌ای که تو اون فصل موجود هست استفاده کنید. این پود مثل ژلاتینه، هیچ مزه‌ای نداره. رسالتش اینه که میوه‌های روی کیک رو تازه و براق نگه داره. اول که تو آب حل میشه کدره. روی گاز میذاریمش و توی لحظه طلایی براق میشه. همون لحظه باید از رو گاز برش داریم و بریزیم روی میوه‌ها. میدونم که تحملش سخته ولی باز باید توی مرحله بذاریم که حسابی سرد بشه. لحظه که میگن 1000 بار تقدیم تو باد، دقیقاً همین لحظه است. نوش جان. ما رو فالو کنید، لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیو بعد، خدافظ.